بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک بار دیگر پروردگار متعال این توفیق رو به بنده عنایت فرمود تا در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی باشم. همچنان بحث اتباع و پیروی رو ادامه میدیم. اتباع از خدا و رسول و انسانهای صالح و سلف صالح و هشدار داده خدا و پیامبر از اینکه ما از هوای نفس، از خواهشات نفسانی، از راه شیطان، از انسانهای فساق و فجار پیروی بکنیم. آیات و احادیثی که در باب اتباع و پیروی اومدند، از اونجایی که اتباع و پیروی از خدا و رسول اساس دین و ستونهای اصلی دین رو تشکیل میدهند، بسیار زیاد هستند. و در واقع وقتی ما کلمه توحید رو، شهادتن رو وقتی ما بر زبان میآوریم، همین معنی رو میرسونه. وقتی که میگیم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله، وقتی که این کلمات رو بر زبان میاریم، معنیش همین هست که ما فقط در تمام برنامه‌های زندگیمون و در همه چیز از خدا پیروی میکنیم و خدا رو تنها پرستش میکنیم و رسول الله رو به عنوان پیامبر قبول میکنیم. یعنی اینکه دستور زندگی و دستور حیات و قوانین زندگیمون رو از محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میگیریم. در حدیث صحیحی از حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه روایت شده که رسول الله فرمود، میدونیم که حذیفه ابن یمان صحابی بزرگوار پیامبر، صاحب سر و صاحب راز پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود که پیامبر بسیاری از رازها رو به ایشون میفرمود. این صحابی پیامبر میگوید پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود که اقتدوا بالذین من بعدی ابی بکر و عمر، به دو نفری که بعد از من میآیند اقتدا بکنید. ابو بکر و عمر، از این دو نفر پیروی بکنید. این در واقع درسته که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم کسی رو به عنوان خلیفه و جانشین تعیین ننمود، اما اشاره کردند که اون چه که من در این امت میبینم و اون واقعیتی که من در این امت میبینم این هست که این امت بعد از من ابوبکر رو و بعد از ابوبکر عمر رو به عنوان جانشین و به عنوان خلیفه برای خودشون انتخاب میکنن. در نتیجه به نظر میرسد که رسول الله صلی الله علیه وسلم یا از طریق وحی اطلاع پیدا کرده بود که بعد از خودش ابوبکر و بعد عمر به خلافت میرسند، و یا اینکه با توجه به جایگاهی که ابوبکر و عمر در میان مسلمانان و صحابه داشتند، پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم متوجه شده بودند که اینها برای جانشینی پیامبر فردی رو غیر از ابوبکر و عمر انتخاب نمی کنند. به این خاطر فرمودند که به دو نفری که بعد از من می آیند شما اقتدا بکنید، از اونها پیروی بکنید. یا در اون حدیث دیگر اومده که پیامبر فرمود که از خلفای راشدین اتباع و پیروی بکنید. خب این حدیث چگونه قابل جمع هستند؟ صحبت میشه، سوال میشه، آیا اینها معصوم هستند؟ ما که اعتقادی نداریم که اینها معصوم هستند. و اون کسانی که ازشون اتباع و پیروی میشود معصوم هست، یعنی قرآن کریم که معصوم از تحریف هست و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که سخنانش وحی الهی هستند، سخنان بقیه که وحی نیستند. در واقع پیامبر ما رو راهنمایی کردند در این گونه احادیث که شما از منهج کلی اینها پیروی بکنید. ابوبکر و عمر و عثمان و علی و صحابه پیامبر منهج کلیشون بر حق بود، اما اینکه در یک مورد، در دو مورد، در بعضی از مسائل فقهی دچار اشتباه بشن، این امری طبیعی است، به دلیل اینکه اینها معصوم نبودند و نگاه و نگرش ما این هست. و همینطور وقتی که در قرآن اومده که از مؤمنین صالح پیروی بکنید، پیامبر گفته از سلف و گذشتگان این امت که خیر القرون پیروی بکنید، یعنی صحابه و تابعین و تبع تابعین. معنیش این نیست اصولاً که اینها معصومند و خطا و اشتباه نمی کنند. معنیش این است که منهج کلی که خلفای راشدین برش حرکت کردند، منهج کلی که صحابه برش حرکت کردند، منهج کلی که شاگردان صحابه و شاگردان
شاگردان صحابه یعنی تابعین و تبع تابعین برش حرکت کردن منهجی بر اساس حق و بر اساس ثواب و بر اساس درست بوده و شما ازش پیروی کنید. این معنیش است. اما در مسائل جزئی و در مسائل فردی می شود که دچار اشتباه بشوند. پس این معنی پیروی از صحابه است. این معنی پیروی از سلف صالح است. یک پیروی مطلق نیست که چه بسا اونها در بعضی از جزئیات دچار خطا بشن، دچار اشتباه بشن و ما در اونجا به قرآن و سنت مراجعه میکنیم. ولی در کلیت منهج اونها درست هست و ما باید ازشون اتباع و پیروی بکنیم. حدیثی دیگر از مالک ابن حویرث رضی الله تعالی عنه هست. ایشون میگوید ما تعدادی جوان و نوجوان همسن و سال نزد نبی اکرم صلی الله علیه و سلم اومدیم، مسلمان شدیم و شروع کردیم با آموزش گرفتن و با آموزش و یاد گرفتن اسلام و قرآن و سنت و احکام. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم متوجه شد که ما به خانواده هایمون، به همسرانمون، برای خانواده هایمون، برای همسرانمون دلتنگ شدیم. این صحابی مالک ابن حویرث میگوید از اونجایی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرد مهربانی بود، از ما پرسید که پشت سرشون تون چه کسانی رو گذاشته اید؟ ما گفتیم یا رسول الله خانواده‌مون رو گذاشتیم، همسرمون رو گذاشتیم. فرمود برگردید. بعد از اینکه 20 روز نزد پیامبر موندیم فرمود برگردید نزد خانواده هایتون و اونجا که رفتید به اونها احکام اسلام رو آموزش بدید و امر و نهی بکنید. یعنی احکام اسلام رو، دستورات اسلام رو به اونها بگید و منهیات اسلام رو، اون چیزهایی که اسلام شما رو از اون، ما رو از اون برحذر داشته، این مطالب رو به اونها بگید. و بعدش فرمودن و صلوا کما رأیتمونی اصلی. اونجا که رفتید آنگونه که مرا میبینید که نماز میخوانم اونگونه نماز بخونید. این اوج اتباع و اوج پیروی هست که در این حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ما دستور دادند. گفتند صلوا کما رأیتمونی اصلی، مثل نماز من نماز بخونید. من اینجا این نکته رو خدمت بینندگان عزیز یادآوری بکنم که عبادات در اسلام توقیفی هستند. ما باید کلیه عبادات رو اونگونه انجام دهیم که خدا دستور داده، اونگونه انجام دهیم که پیامبر دستور داده و انجام داده. در غیر این صورت عبادت از ما پذیرفته نمی شود. در غیر این صورت می شود بدعت. در غیر این صورت می شود ضلالت و گمراهی و انسان رو از راه بیراه می کند. چرا عبادات توقیفی هستند؟ فلسفهش چی هست؟ تا دین متحد و یکسان بماند. اگر هر کس بیاید و در عبادات و احکام دینی و اعتقادی چیزی رو کم بکند و چیزی رو اضاف بکنه، اختلاف میشه، تفرقه میشه. امروز تفرقه و اختلافی که میان امت وجود دارد به خاطر این هست. به خاطر اینی که بعضی ها چارچوب رو رعایت نکردند. اون گونه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور داده عبادت رو انجام نمیدن. شیوه دیگه اختراع کردن که این خیلی خطرناک است. وقتی کسی به شیوه دیگر نماز مثلا میخوند یا روزه میگیرد یا زکات میدهد، معنیش این است که خدا خوب نفهمیده که اینها رو چطور به ما معرفی کند، پیامبر درست نفهمیده که چطور معرفی بکنند، ما بهتر میفهمیم و این خیلی خطرناک است. چه بسا انسان رو به کفر برسونه، چه بسا انسان رو از چارچوب اسلام خارج بکنه. پس در عبادات اتباع هست و اگر ما اتباع نکردیم تفرقه ایجاد میشه، همونطوری که امروز میبینیم که فرقه های مختلف به شیوه های مختلف در اسلام ایجاد شدن. در همه عبادات پیامبر اینطوری فرمودند صلوا کما رأیتمونی اصلی، من تودع نحو وضوئی هذا فله کذا و کذا من الاجر. کسی که وضوی مانند وضوی من بگیرد فلان و فلان پاداش رو میبرد. خذوا عنی مناسککم، احکام حجتون رو و اعمال حجتون رو از من پیامبر یاد بگیرید. در نتیجه همینها تأکید میکنند که ما در امر عبادات باید به صورت توقیفی، یعنی اطاعت مطلق عمل بکنیم
کسی نمیتواند بگوید حالا خدا گفته صبح 2 رکعت بخونید من 4 رکعت میخونم فرض، یا ظهر گفته 4 رکعت فرض بخونید من 6 رکعت میخونم. نه، اشکال دارد. اونطوری که خدا دستور داده باید عمل بکنید. خدا گفته بعد از اذان مثلا به عنوان مثال این دعا رو بخونید، پیامبر گفته این دعا رو بخونید که اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسیلة والفضیلة وبعثه مقاما محمودا الذی وعدته. خدا گفته این دعا رو بخونید. ما میگیم نه، ما یک درود هم اضافه میکنیم. نه، درود خوندن در هر وقت اشکال ندارد، اما در اینجا این دعا هست، چیزی بر این اضافه نشود. عبادت این هست، پیامبر اینو گفته، دین اینو گفته، خدا و پیغمبر اینو گفتن. این هست که بحث اتباع و پیروی در اینجاست که بسیار پررنگ می شود و ما میتونیم باید ازش پیروی کنیم. در ادامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند وقتی گفتن مانند من نماز بخونید، بعد گفتن وقتی که وقت نماز فرا رسید یکی از شما که سن و سال بیشتری دارد اون جلو بکنید تا اینکه نماز را برای شما برپای بدارد. حالا اینجا گفتن اکبرکم، بزرگترتون، به خاطر اینکه این تعداد نوجوانی که اونجا اومده بودن از نظر علم و دانش تقریبا یکسان بودند. به این خاطر گفتند که بزرگترتون امامت نماز رو به عهده بگیرد، کسی که سن بالاتری داره، وگرنه در جای دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اقرأکم، قاریترتون، عالمترتون، دانشمندترتون جلو بشود. اصل اون هست. ولی اگر از نظر علم و دانش با یکدیگر برابر بودند، در اونجا دیگه اکبرکم، اون کسی که سن بیشتری دارد اون جلو بشود و نماز رو امامت بکند. حدیثی است از انس بن مالک رضی الله تعالی عنه که ایشون میگه تعدادی از اصحاب نبی اکرم صلی الله علیه و سلم نزد یکی از همسران پیامبر اومدند و از اون همسر پیامبر درباره عبادات سری پیامبر پرسیدند. یعنی پرسیدند که پیامبر چه عباداتی میکند که ما اطلاع نداریم، ما رو اطلاع بدید که ما اون عبادات رو انجام بدیم. اون همسر پیامبر که در بعضی از روایات اومده که عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها بود، فرمود که پیامبر نمازهای 5 وقت رو میخوند، شبها مثلا اینقدر نماز نفل میخوند، 8 رکعت نماز نفل میخوند و بعضی روزها روزه هست، بعضی روزها روزه نیست و عبادات پیامبر رو که عباداتی معمول و بدور از افراط و تفریط بودند برای اونها توضیح دادن. اونها وقتی که این حرف رو شنیدن گفتند خب این پیامبر خداست، اینطوری هست، ما کجا و پیامبر کجا؟ در نتیجه ما باید بسیار بیشتر عبادت بکنیم، بسیار بیشتر پرستش بکنیم تا اینکه بتونیم در واقع اجر و پاداش زیادی رو کسب بکنیم. و یکی از اونها گفت که در اونجا گفت که من هرگز با زنان ازدواج نمی کنم، چون ازدواج باعث سرگرمی و مشغولیت میشه و به من اجازه نمیده که من خوب عبادت و بندگی پروردگار رو به جا بیاورم، پس همه وقتم رو عبادت میکنم، ازدواج نمی کنم. دیگری گفت من گوشت نمیخورم، به خاطر اینکه گوشت آدم تنبل میکنه، البته این توضیحش مال من هست، و باعث رفاه و آسایش میشه تا عبادت بکنم. یکی دیگه گفت من هرگز بر بستر خواب نمیخوابم و همیشه شبها رو زنده نگه میدارم و عبادت میکنم. پیامبر اومد صلی الله علیه وسلم، همسر پیامبر ایشون اطلاع داد که 3 نفر اومدن اینطوری و اینطوری گفتن. البته این روایات به شکل‌های مختلفی هم اومده، من یک لفظش رو در واقع که این در صحیح مسلم هست خدمت شما دارم عرض میکنم. بعدش پیامبر اکرم صلی الله علیه و وقتی پیامبر اطلاع پیدا کرد از این جریان، فرمود صداشون بزنید که هلاک شدند، صداشون بزنید که نابود شدند. بعدش بهشون فرمودند که چه شده است بعد شما رو که شما این حرفا رو زدید؟ چرا گفتید من نمیخوابم؟ منی که پیامبر هستم بخشی از شب رو نماز میخونم، بخشی از شب رو میخوابم. ظاهرا یکی از شما گفته من همیشه رو روزه میگیرم، منی که پیامبر شما هستم بعضی از روزه ها رو روزه میگیرم و بعضی از روزه ها رو روزه نمیگیرم و من که پیامبر شما هستم با زنان هم ازدواج میکنم. این شیوه من پیامبر هست. در واقع پیامبر فرمودند که راه و روش من یک راه و روش توأم با اقتصاد و میان روی و اعتدال هست.
عبادت جای خودش را دارد، خواب جای خودش را دارد، ازدواج جای خودش را دارد، عبادت جای خودش رو. بعضی از روزها رو روزه میگیریم، بعضی از روزها رو روزه نمیگیریم. و بعدش فرمودن فمن رغب عن سنتی فلیس منی، کسی که از سنت و راه و روش من روی گردانی بکند از من محمد و از امتیان من محمد صلی الله علیه و سلم نیست. وعید شدید، هشدار بسیار شدیدی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دادند. ببینید بعضی از گروه ها، بعضی از جماعت ها، بعضی از فرقه ها به خاطر افراط در عبادت ها یا برخی از عبادت ها راه گمراهی رو در پیش گرفتند. پس راه هدایت در چی هست؟ در اتباع از قرآن و سنت هست. بعد یکی میاد میگه من فلان دعا رو تجربه کردم، فلان چیز آزمایش کردم، فلان کار کردم. شما اگر 5000 بار یاسین بخونید این اتفاق میفته، شما اگر شبی مثلا 100 رکعت نماز نفل بخونید اون اتفاق میفته. اینها حرفای درستی نیستند. بینها نمیشود اعتماد کرد. اگر بالفرض کسی میاد میگه 100 بار یاسین بخونید فلان مشکلتون حل میشه، خب این از کجا شما میگید؟ به شما وحی شده؟ خدا گفته، پیغمبر گفته. اگر خدا و پیغمبر میگفتن وحی بودن. بعد از خدا و پیغمبر دیگه به کسی وحی نمیشه که این حرفی بزنه. حالا یک نفر خونده اتفاقی مشکلش هم حل شده، میگه من تجربه کردم حل شد. اتفاقا این برای دین ضرر بیشتری هم داره، چون 10 نفر میخونن و هیچ مشکلی حل نمیشه. درنش اونها به دین شک میکنن، به اسلام شک میکنن، به ایمان شک میکنن. پس به مردم دروغ نگیم، به مردم سخنانی خلاف سنت و خلاف راه و روش پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نگیم. میگن یک فردی رو آوردن گفتند که تو چرا، فردی بود که حدیث وعظ کرده بود و احادیثی رو درست کرده بود، بهش گفتن تو چرا این همه حدیث وعظ میکنی در حالی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، کسی که سخن دروغی رو عمدن به من نسبت بده جایگاهش رو در آتش جهنم فراهم بکند. گفت من که علیه خدا و رسول دروغ نگفتم، من دروغ گفتم در جهت فضیلت، من دروغ گفتم طوری که مردم رو تشویق به دین بکنم. خب این دروغ هم جایز نیست. کی گفته چنین دروغی جایز هست؟ شما سخنی رو میگید که خدا و رسول و پیغمبر نگفتن. شما تشویق‌های مشوق‌های ذکر میکنید برای مردم که پیامبر ذکر نکرده. شما از پیامبر دلسوزتر هستید برای امت؟ نه. پس ما به هر حال باید در هر حالت خیر و خوبی و نیکی و برکت و سعادت در اتباع و پیروی از قرآن کریم و سنت‌های صحیح نبی اکرم صلی الله علیه و سلم می باشد. الله متعال به همه‌مون توفیق عمل عنایت بکند. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.